من محمد امید عزیزی هستم و قصد دارم توی این ویدیو از سری ویدیوهای مربوط به پروژه های کاربردی پایتون خدمت شما یک پروژه جذابی رو توضیح بدم که توی این پروژه ما قراره یک برنامه ویرایش عکس بسازیم، یک اپلیکیشنی که یک عکسی رو بهش بدیم و یک افکت تصویری رو روش اعمال بکنه. قبل از اینکه ما بریم سراغ آغاز کد نویسیمون، من یک دمو و یک نمونه رو از اجرای برنامه میخوام بهتون نشون بدم. این مثلا محیط برنامه‌مونه که خب یک عنوان داره نوشته ویرایشگر عکس ساده. دو تا دکمه برای ما قرار داده، یک دکمه انتخاب تصویر و یک دکمه اعمال فیلتر محو. من دکمه انتخاب تصویر رو اگه کلیک بکنم پنجره‌ای برای من باز میشه که تو این پنجره من میتونم در حقیقت عکس مد نظرم رو انتخاب کنم. مثلا من این عکس رو انتخاب میکنم، حالا هر عکس دیگه هم که بخواید میتونین انتخاب بکنید. این عکس رو من انتخاب میکنم، اینجا لود میشه برام و برای اینکه من بخوام فیلتر رو یا اون افکت رو روش اعمال بکنم، این دکمه اعمال فیلتر محو رو اگه بزنم تصویر من رو محو میکنه یا به اصطلاح بلرش میکنه. من دکمه رو میزنم، دقت بکنید چه اتفاقی میفته. میبینید عکس یه مقداری تار شد اصطلاحاً یا محو شد، یا تو اصطلاح حالا گرافیک ما بهش میگیم بلر، افکت بلر اعمال شد براش. هر عکس دیگه رو هم که اینجا بیارید همین اتفاق براش میفته. مثلا من اینجا ببینم یه عکس مناسب تر اگه داشته باشم، آره اینجا من بلر رو اگه بزنم میبینید که تارش میکنه برای من. همین این برنامه ساده رو ما قراره با هم دیگه بنویسیم و به شدت کاربردی. البته برای اینکه ما بخوایم این برنامه رو بسازیم، خب این قابل نکته مهمیه که بدونید برای نوشتن برنامه‌های اینجوری که مثلا شما یک پنجره قرار باز بشه، چند تا دکمه داشته باشید و اینجور چیزا که یک جورای محیط گرافیکی به حساب میاد، شما دارید یک GUI اصطلاحاً طراحی میکنید برای این محیط های گرافیکی در حقیقت برنامه‌تون لازمه که از یک پکیج یا از یک ماژول به نام ماژول TK اینتر استفاده بکنید که حالا توی به اصطلاح بهش میگن تیک اینتر. اگه خیلی سریع تلفظش بکنیم میشه تیک اینتر، منتها تلفظ درستش TK اینتر هستش. و خب ما از ماژول کتابخونه TK اینتر استفاده میکنیم. تو خط اول من اومدم همه کلاس هاشو ایمپورت کردم داخل برنامه‌ام. تو خط دوم اومدم فایل دیالوگ رو ایمپورت کردم که حالا بهتون میگم چه کاربردی داره. توی خط سوم اومدم کتابخونه PIL یا پیلو رو ایمپورت کردم. دقت داشته باشید این کتابخونه ها رو باید نصب بکنید داخل سیستمتون طبق اون چیزی که آموزش داده شده بهتون. این کتابخونه PIL یا پیلو رو ما اگه یادتون باشه توی تمرینات مربوط به دوره پایتون مقدماتی ازش استفاده می‌کردیم. یک تمرین داشتیم تو هفته 6 به عنوان تمرین شرط که من اگه کداش رو بیارم اینجا از کتابخونه PIL کلاس های ایمیج و ایمیج آبسش رو استفاده می‌کردیم که تو این تمرین باید حالا روی اون تیشرت رو مینداختید روی عکس یک سری آدمک و اون رو سیو می‌کردید. خب ما از این کتابخونه استفاده کردیم قبلا. اما به هر حال من برای اینکه بتونم صفحه کلی برنامه‌ام رو بسازم، یعنی اینکه بخواد حالا این پنجره ساخته بشه، نیازه که در ابتدا این کلیدواژه روت رو یا متغیر روت رو یا حالا هر متغیر دیگه که میخواید اسمش رو بذارید رو مساوی با TK قرار بدم. TK میاد برای من تمام کلاس های ماژول تیک اینتر رو در حقیقت در میاره و میریزتش داخل متغیر روت که من بتونم ازشون استفاده بکنم. حالا من به کمک روت دات تایتل میتونم یک تایتل به این پنجره بدم. این بالا اگه دقت کنید نوشته ویرایشگر عکس ساده، اینم همینه. حالا مثلا من اگه اینو بخوام تغییرش بدم که شما تغییر رو متوجه بشید، میتونم مثلا بذارم مثلا ویرایشگر تصویر مثلا. حالا اجراش میکنم مجدد، البته من اینو اول ببندم، حالا اجراش میکنم. میبینید که ویرایشگر تصویر رو برای من نوشته اینجا به همین راحتی. و من توی خط بعدی یک خطی رو نوشتم تو خط هفتم و کامنتش کردم. خب این خط کار جالبی رو برامون انجام میده.
من حالا چون نیازی بهش نداشتم اینو کامنت کردم، ولی خب بهتون میگم چون چیز کاربردی هستش. اگه من اینجا بنویسم root.state و توی پرانتز بهش مقدار زوم رو پاس بدم، کاری که برای من انجام میده میاد این پنجره رو تمام صفحه میکنه، یعنی ماکسیمومش میکنه. اگه من حالا اینو اجراش بکنم شما میبینید که این پنجره برای من تمام صفحه باز شد و خب ممکنه توی بعضی از حالا اپلیکیشن ها کاربرد داشته باشه. من تا اینجا چون کاربرد نداشت من اینو کامنتش کردم. میتونید آیکون هم به برنامه‌تون اختصاص بدید، حالا هر آیکونی که خواستید. مثلا من اینو اگه اجرا بکنم این گوشش یک آیکونی قرار داره، این آیکون رو میتونید تغییرش بدید. میتونید یه عکس رو بیارید داخل پوشه برنامه‌تون و اون رو آدرسش رو بهش به آیکون بیت مپ آدرس عکستون رو بدید. کار دیگه‌ای که من اومدم انجام دادم، اومدم اینجا برچسب عنوان درست کردم که کاربر متوجه بشه این اپلیکیشن حالا قراره مثلا چی کار بکنه. همین ویرایشگر عکس ساده‌ای که اینجا نوشته شده با یک فونت دست‌نویس خیلی جالب، من اینو اومدم به کمک این دستور نوشتمش. یک متغیر رو مثلا تایتل لیبل تعریف کردم و مقدارش رو مساوی قرار دادم با لیبلی که یک سری مقادیر داره. چه مقادیری؟ اول اینکه روت رو من بهش پاس دادم. یعنی چی؟ یعنی اینکه بخواد توی همین متغیر روت این کار رو انجام بده، یعنی همین تیکه‌ای که ما اینجا ادش کردیم، یعنی صفحه اصلی برنامه‌مون بیاد توی این کار رو انجام بده. پارامتر بعدی که بهش دادم تکست یا متنیه که میخوام نمایش داده بشه. مثلا من میخوام اینجا بنویسه ویرایشگر عکس ساده، خب اینجا بهش میگم ویرایشگر عکس ساده رو پاس میدم بهش. فونت مورد نظرم رو هم اینجا مینویسم و سایزش رو هم مشخص میکنم، یعنی میام یک پارامتر به نام فونت رو مساوی قرار میدم با پرانتز باز اسم فونت و سایز فونت. حالا اگه مثلا فونتتون حالتهای مختلف بولد و چه میدونم مدیوم و اینها رو هم داشت، شما میتونید اینجا بهش پاس بدید. من مثلا از فونت کتیبه استفاده کردم. هر فونت دیگه که بخواید میتونید ازش استفاده بکنید. مثلا بیتیت رو من اینجا استفاده میکنم و ببینید حالا تغییر فونتش رو اینجا فونتش برای من عوض میشه و فونت بیتیت قرار میگیره. اینجا من تایتل لیبل دات گریدش تابع گریدش رو فراخونی کردم و این مقادیر رو بهش پاس دادم. کاری که این مقادیر برای من انجام میدن اینه که حالا من اگه میخوام این تصویر سازی براتون انجام بدم، فرض کنید این صفحه‌ای که شما دارید میبینید یک صفحه شطرنجی باشه، یعنی مثلا جدول باشه که ردیف داره، ستون هم داره. تابع گرید به شما این امکان رو میده که بتونید چیدمان اجزا رو توی این صفحه تعیین بکنید که مثلا ویرایشگر عکس ساده کجای این محیط قرار بگیره. من وقتی بهش گفتم رو مساوی با 1 باشه، کالم مساوی با 0 باشه، یعنی توی اولین ردیف و ستون صفرم بیا این رو بنویس. و حالا مثلا کالم اسپن رو هم من برابر با 2 قرار دادم و پدوای رو هم برابر با 10 قرار دادم. اینا یک سری تنظیماتیه که برای صفحه چیدمان صفحه ازشون استفاده میشه. اما در مرحله بعد من اومدم یک متغیر به نام پنل تعریف کردم و مقدار متغیر پنل رو برابر با لیبل روت قرار دادم. لیبل شده روت یعنی چی؟ یعنی اینکه تو بیا متغیر روت من رو به تابع لیبل بده و اون رو بریزش داخل پنل. کاری که اینجا انجام میشه اینه که میاد یک جایی مشخص میکنه برای اینکه اون تصویره بخواد قرار بگیره. یعنی من مثلا اگه اینجا انتخاب تصویر رو زدم و یک تصویر رو آوردم قرار دادم، این جایی که این عکس میاد قرار میگیره رو ما بهش میگیم پنل. اصطلاحاً توی حالا ماژول تیک اینتر ما بهش میگیم پنل. وقتی که ما میایم یک پنل رو تعریف میکنیم، این کار رو داریم انجام میدیم که اون عکسه بخواد اینجا قرار بگیره. حالا من مثلا اینجا رو برابر با 2 قرار دادم، کالم رو برابر با 0 قرار دادم. یعنی چی؟ یعنی رو برابر با 2، خب 2 بزرگتر از یک دیگه، یه دونه بیشتره. بنابراین این عکسه میاد زیر این عنوان قرار میگیره، چون رو مساوی با 2 ولی روی عنوان مساوی با 1 بود. و کالم رو هم برابر با 0 قرار دادم. یعنی چه این دقیقاً همراستای با تصویر بالایی، با عنوان بالایی میاد قرار میگیره.
و در همون راستا میاد قرار میگیره. به همین صورت حالا کاری که باید انجام بدیم اینه که دکمه ها رو تعریف بکنیم. ما 2 تا دکمه داریم که هر کدوم یک سری کارهایی رو میاد برای ما انجام میده. یکی دکمه انتخاب تصویر که کارش اینه که بیاد یک پنجره اوپن باز بکنه برامون و این امکان رو به ما بده که یک عکس رو، مثلا این عکس رو انتخابش بکنیم. و یک دکمه اعمال فیلتر که این کاری که انجام میده اینه که میاد فیلتر بلر رو برای ما اعمال میکنه و این تصویر رو محو میکنه برامون. برای این کار هم خب این نکته دقت داشته باشید. ما اگه میخوایم برای هر دکمه یا هر باتن یک سری عملیات تعریف بکنیم که هر دکمه بخواد یک سری عملیات مخصوصی رو انجام بده، کاری که باید بکنیم اینه که برای هر کدوم از اون عملیات ها یا برای هر کدوم از اون عمل ها باید یک تابع تعریف بکنیم. مثلا من برای تابع اوپن، برای دکمه اوپن که کارش باز کردن حالا عکس بود، اومدم تابعش رو اینجوری نوشتم. گفتم تو یک متغیر به نام IMG بساز و اون رو از نوع گلوبال تعریفش بکن. متغیرهای گلوبال این امکان رو به شما میدن که خارج از این تابع هم بتونید ازشون استفاده بکنید. یعنی مثلا اینجا یک متغیری به نام IMG تعریف کردید و نوعش رو گلوبال قرار دادید و مقدارش رو هر چی قرار دادید، خارج از این تابع هم میتونید بهش دسترسی داشته باشید. اما متغیری که توی این تابع تعریف شده و اصطلاحاً لوکاله و محلیه، فقط داخل همین تابع قابل دسترسیه و خارج از این تابع شما مثلا نمیتونید با اون متغیر کاری انجام بدید. منتها من چون متغیر IMG همون تصویری که قرار انتخاب بشه میخوام که خارج از این تابع هم جاهایی ازش استفاده بکنم. حالا میگم کجا. برای همین من نوعش رو از نوع گلوبال تعریف میکنم یا عمومی یا سراسری. یه نوع دیگه متغیر هم گفتم لوکاله یا اصطلاحاً محلیه که فقط توی همون منطقه، توی همون تابع قابل استفاده است. اما در مرحله بعد میام یک متغیر به نام پس تعریف میکنم و مقدارش رو مساوی با فایل دیالوگ دات اسک اوپن فایل نیم قرار میدم. احتمالاً الان متوجه شدید این چی کار میکنه. فایل دیالوگ انواع این پنجره های باز شونده رو در اختیار ما قرار میده. خب انواع مختلفی داره، مثلا سیو کردن و حالا انواع مختلف دیگه که مثلا اینجا براتون قرار داده. ask save as file، ask save as file name، ask open file name و غیره که اینا همشون از ویژگی ها و کلاس های فایل دیالوگ هستن. دقت داشته باشید برای اینکه شما بتونید از فایل دیالوگ اینجا استفاده بکنید لازمه که حتما فایل دیالوگ رو اینجا ایمپورتش بکنید و یا اگه ایمپورتش نکردید اینجا بنویسید tkinter.file dialog و بعد باش کارش رو انجام بدید. اما حالا که من نوشتم فایل دیالوگ میتونم یک عملیاتی رو تعریف بکنم که این بیاد برای من انجامش بده. مثلا حالا ask open file name رو قرار انجام بده. ask open file name این کار رو قرار برای من انجام بده. بنابراین پنجره اینو ما بهش اصطلاحاً میگیم ask open file name که مثلا من نام یک فایل رو وارد میکنم، مثلا این فایل رو، و این میاد برای من حالا میتونه بازش بکنه و من میخوام محوش بکنم. به همین سادگی. اما در مرحله بعد اومدم متغیر IMG رو برابر قرار دادم با image.open_path. یعنی چی؟ این ask open file name کاری که برای شما انجام میده اینه که میاد فقط مسیر اون عکس رو ذخیره میکنه براتون. مسیر و نام اون عکس رو براتون ذخیره میکنه. اما برای اینکه بتونید اون عکس رو باز بکنید باید از متد اوپن یا از تابع اوپن استفاده بکنید. تابع اوپن زیر مجموعه کلاس ایمیج هستش که ما اینجا از PIL یا پیلو ادش کردیم، ایمپورتش کردیم. اینجا ما اگه از image.open استفاده بکنیم و مقدارش رو برابر با پد قرار بدیم، کاری که بر ما انجام میده اینه که میاد اون عکسی که کاربر انتخابش کرده رو باز میکنه و اون رو اوپن میکنه. تو مرحله بعدی من اومدم نوشتم این img.thumbnailش 350x150 باشه. این یعنی چی؟ یعنی این که ببینید من وقتی که اینو بازش میکنم و یه عکسی رو انتخاب میکنم
در حقیقت کاری که انجام میده برای من اینه که میاد این عکس رو متناسب با سایز صفحه‌ام تنظیمش میکنه که 350 در 350. اگه این رو ننویسم و مجدد برنامه رو اجرا بکنم، اتفاقی که میفته اینه که این عکس خیلی بزرگ میشه، یعنی از سایز صفحه میزنه بیرونتر بالاتر و مثلا میبینید عکس خیلی بزرگتر شده. حالا بستگی به خودتون داره. اگه میخواین عکس بزرگ واقعا نمایش داده بشه، میتونید از این img.thumbnail استفاده نکنید. thumbnail کاری که میاد انجام میده اینه که بر اساس سایزی که بهش میدید عکستون رو برش میزنه. برش نمیزنه، بهتره بگم بر اساس اون تناسبی که بهش میدید عکستون رو کوچیک یا بزرگتر میکنه. حالا اگه خواستید استفاده بکنید، اگه نخواستید استفاده نکنید. من استفاده میکنم چون خیلی بزرگ نشه. مثلا اگه شما عکسی داشته باشید که خیلی بزرگ باشه، اینجا براتون دردسر ایجاد میکنه. این عکس مثلا، خب این عکس خیلی چون کیفیتش بالاست میبینید خیلی بزرگ شد و اصلا از پنجره زد بیرون. برای اینکه این مشکل پیش نیاد، ما میایم این img.thumbnail رو قرارش میدیم و حالا اگه اجراش بکنید دیگه این مشکل پیش نمیاد براتون. حالا من مجدد همون عکس رو میارم اینجا آپلودش میکنم، میبینید خیلی کوچیک‌تر قرارش داد براتون و دیگه اونقدر بزرگ نمیاد وسط و الکی کادرتون رو خراب نمیکنه. اما در مراحل بعد من کاری که باید انجام بدم اینه که بخوام عکسم رو بخونمش و بذارمش داخل اون پنلی که بهتون گفتم. من گفتم این جایی که این عکس قرار میگیره یک پنله. برای اینکه من بخوام توی اون پنل قرار بدم، لازمه که در حقیقت یک سری تنظیماتی رو قبلش روش انجام بدم. مثلا چی؟ مثلا اینکه از کلاس ایمیج تیکی تابع فوتو ایمیج رو فراخونی کنم و مقدار همون عکسم رو بهش پاس بدم. کاری که این میاد انجام میده اینه که میاد عکسم رو آماده میکنه که من بخوام توی پنلم قرارش بدم. حالا میام از panel.config استفاده میکنم برای اینکه بخوام اون عکس حالا img دیسپلی هم رو داخل اون پنل قرار بدم. تابع کانفیگ این کار رو برای من انجام میده که میاد مقادیر جدیدم رو به جای مقادیر قبلی قرار میده. حالا مثلا اگه پنلتون قبلا عکس داشته باشه مثل اینجا، اگه عکس جدیدی رو وارد بکنید اون عکس قبلی میره، به خاطر اینکه ما از کانفیگ استفاده کردیم. اما اگر عکسی رو از قبل نداشته باشید، اتفاقی که میفته اینه که همون عکس میاد قرار میگیره چون از کانفیگ ما اینجا استفاده کردیم. بنابراین ما اومدیم کانفیگ رو فراخونی کردیم و پارامتر ایمیجش رو برابر با img دیسپلی قرار دادیم که قبلش ما اومدیم این image.tk.photoimage رو هم روش انجام دادیم. اما کار بعدی که میام انجام میدم اینه که میام panel.image هم رو برابر با img دیسپلی قرار میدم. با این کار من ایمیج یا اون عکس توی پنلم رو برابر با همون عکس مورد نظرم قرار دادم و تمام موارد الان حل شده و عکس من قابل نمایش داخل پنلم هستش. پس این از دکمه اوپن. اما خود دکمه اوپن رو من چجوری میتونم تعریفش بکنم؟ ببینید اینجا رو، من اینجا میام یک متغیر به نام btn open تعریف میکنم، مخفف باتن اوپن، و تابع باتن رو اجرا میکنم و بهش یک سری مقادیر پاس میدم. این مقادیر خب مقدار اول روته، یعنی چی؟ یعنی تو بیا توی صفحه روت من این کار رو انجام بده، صفحه اصلی من که ما اینجا روت رو برابر با تیکه قرار داده بودیم. تو بیا توی این صفحه دکمه برای من تعریف بکن، عکس اون دکمه رو برابر قرار بده با چوز ایمیج. چوز ایمیج چیه؟ هیچی، من اینجا یک متغیر به نام چوز ایمیج تعریف کردم و یک عکسی رو اینجا اوپن کردم که این عکسیه که روی دکمم قرار میگیره که من برای اینکه حالا مقداری برنامه گرافیکی تر باشه، به جای اینکه من بخوام از دکمه‌های پیش‌فرض خودش استفاده کنم، اومدم یک عکسی رو طراحی کردم خودم و اون رو قرارش دادم اینجا برای اینکه مقداری از نظر گرافیکی خوشگل‌تر باشه. و خب اون عکس رو ریسایزش کردم حالا به اون سایزی که می‌خواستم که یک مقدار کوچیک‌تر هم بشه و سایز مناسبی قرار بگیره و بعدش اون رو ریختم داخل متغیر مثلا به نام چوز ایمیج
و اون رو به پارامتر ایمیج باتن پاس دادم که اون دکمه عکسش ست بشه به اون عکسی که من خودم قرار دادم. میتونستم این کارو نکنم، یعنی هیچ عکسی رو بهش ندم، یک متغیر به نام یا یک پارامتر به نام تکست اینجا فراخونی بکنم و مقدار این پارامتر رو مثلا برابر با انتخاب تصویر قرار بدم که دیگه با این کار اتفاقی که میفته اینه که دیگه به اینجا عکس قرار نمیگیره، یه دکمه ساده قرار میگیره. شما این کار رو هم میتونید انجام بدید. حالا فونت هم اگه خواستید میتونید براش تعریف بکنید. من اینجا مثلا پارامتر به نام فونت تعریف میکنم و مقدارش رو مساویه با مثلا به تیتر قرار میدم با سایز 16. با این کار فونت متن روی دکمه‌تون مثلا میشه به تیتر. میبینید؟ ولی خب من برای اینکه مقدار گرافیکی تر باشه یک عکسی رو خودم طراحی کردم و اون عکس رو اینجا بهش پاس دادم. برای پاس دادن عکس هم کافیه که شما همون ایمیج تیکی که من قبلا خدمتتون عرض کردم، اون ایمیج تیکی دات فوتو ایمیج رو بزنید و از متد ایمیج دات اوپن استفاده بکنید برای اینکه بخواید آدرس عکستون رو بهش بدید و اون عکس رو باز بکنه براتون. و به همین سادگی میتونید این کار رو انجام بدید. این ریسایزی هم که من اینجا نوشتم برای اینه که بخوام سایز اون دکمه رو خودم دستی درستش بکنم که مقدار اگه سایز عکسم خیلی بزرگ بود دکمه‌م خیلی بزرگ نشه که الکی بخواد زشت بکنه برنامه رو. با این کار من اومدم تناسب سایز عکس دکمه رو دستی تعریف کردم و تعیین کردم. اما دقت داشته باشید اینجا رو، من زمانی که دارم دکمه اوپنم رو تعریف میکنم، یعنی همون دکمه انتخاب عکسم رو، این دکمه ها رو، انتخاب تصویر رو دارم تعریفش میکنم، یک پارامتری دارم به نام کامند. اگه یادتون باشه ما اینجا یک تابع تعریف کردیم به نام اوپن ایمیج که کارش این بود که بیاد عکس رو برای ما باز بکنه. اینجا هم ما چون میخوایم این عملیات رو دکمه انتخاب تصویر برامون انجام بده، بنابراین کافیه که نام این تابع رو داخل پارامتر کامند بنویسیم. یعنی من اینجا تابع اوپن ایمیج که داشتم، همین اوپن ایمیج رو میام داخل پارامتر کامند موقع تعریف دکمه مینویسم. با این کاری که انجام میشه اینه که هر زمان روی اون دکمه کلیک بشه تمام دستوراتی که داخل این تابع نوشته شده اجرا میشه. همین که من گفته بودم فایل دیالوگ اسک اوپن فایل نیم رو باز بکن، اون پسش رو بریز داخل اوپن و اون عکس رو باز بکن، یه مقداری کوچیکش بکن عکس رو و بازش بکن، نمایشش بده داخل پنل، تمام این کارها رو میاد موقعی که رو دکمه کلیک میشه انجام میده. یعنی همچین اتفاقی میفته که یک پنجره اسک اوپن فایل نیم برای من باز میشه و من میتونم عکس مورد نظر رو انتخاب بکنم و اینجا برای من نشونش میده. اما خب من یک دکمه دیگه هم داشتم. چه دکمه‌ای؟ دکمه اعمال فیلتر که کارش این بود که برای من حالا اون افکت محو شدگی رو برای من اعمال بکنه. برای این دکمه هم من لازمه که یک تابع تعریف بکنم. توی این تابع بازم یه متغیر به نام img رو از نوع گلوبال فراخونی میکنم و بهش میگم این img همون img که من اینجا تعریفش کرده بودم و از کاربرم مقدارش رو گرفتم و این کار رو روش انجام دادم. این همونه. پس عکس کاربرم رو من میام اینجا در حالت گلوبال بازش میکنم و فراخونیش میکنم و یک متغیر به نام بلرد تعریف میکنم که تو این متغیر میام عکس کاربرم رو فیلتر روش اعمال میکنم تحت عنوان بلر با استفاده از ایمیج فیلتر دات بلر. دقت داشته باشید برای استفاده از ایمیج فیلتر هم لازمه که اینجا ایمیج فیلتر رو، کلاس ایمیج فیلتر رو ایمپورت بکنید و میام به کمک تابع فیلتر این کار رو انجام میدم و افکت بلر رو روی این تصویر ایجاد میکنم و اعمال میکنم. حالا یک متغیر به نام img display باز تعریف میکنم و بهش میگم ایمیج تیکی رو دات فوتو ایمیجش رو مقدار بلر رو بهش پاس بده. این کار که انجام میدم دارم عکسمو آماده میکنم که بخواد داخل پنل نمایش داده بشه. حالا باز مثل قبلا این کارها رو انجام میدم که بیاد اون عکس من داخل پنل قرار بگیره و اصطلاحاً کانفیگ بشه.
تمام این عملیات رو هم میام به دکمه تحت عنوان btn blur نسبت میدم. من اینجا یک اینتر بزنم که مقداری خلوت‌تر دیده بشه. btn blur مثل همون btn open هستش، ولی خب فرقی که داره اینه که من مثلا عکس اپلای img رو اپلای ایمیج رو بهش پاس دادم و کامندی که بهش دادم همونطور که بهتون گفتم اسم تابع بلر ایمیج هستش که زمانی که روی دکمه کلیک شد تابع بلر ایمیج فراخونی بشه و به همین راحتی. حالا مثلا من اگه بخوام این رو هم بهتون نمایش بدم خیلی بد شاید نباشه. من اینجا عکس چوز دارم و یک عکس اپلای. این عکس دکمه اعمال فیلتره، بنابراین من این عکس ها رو خودم طراحیشون کردم، چیزی اضافه نکردم توی کد بهش. این عکس رو بردم توی فتوشاپ طراحیش کردم و اینجا قرارش دادم. حالا توی هر نرم افزار دیگه شما میتونید این رو طراحی بکنید. و اومدم اینجا به کمک این دستورات بازش کردم و توی پارامتر ایمیج پاسشون دادم. این btn open.grid که من نوشتم و این مقادیر رو باز بهش پاس دادم، من به همون خاطر اینه که بخواد تنظیمات چیدمان صفحه رو برای من انجام بده که مثلا رو 3 قرار بده. 3 قرار بده یعنی زیر این پنل قرار بگیره، چون پنل رشد 2 بود ولی من اینجا 3 دادم. یعنی چی؟ یعنی اینکه بیاد زیر پنل قرار بگیره. یکی کالمش یکی کالمش یک کالمش 0، یک کالمش 1. بنابراین این به این معنیه که هر دوتاشون توی یک ردیف قرار بگیرن، کنار همدیگه قرار بگیرن ولی تو دوتا ستون، یعنی یکی اینجا باشه یکی توی ستون دومی. و حالا پد وای و پد ایکس هم بهشون نسبت دادم. در نهایت هم root.main loop نوشتم. یعنی چی؟ یعنی که بخواد این مین برنامه رو، این حالا دستورات برنامه رو برای من مثل یک لوپ یا حلقه اجراشون بکنه که خب اینو زمانی که شما میخواید یک اپلیکیشن اجرا بشه رو بعد بنویسید حتما این root.main loop رو. حالا من چون اینجا اسم متغیرم روت بود اینو نوشتم. مثلا اگه اسم متغیر شما عباس بود میمیشید abbas.main loop. و همین به همین سادگی شما میتونید یک همچین اپلیکیشنی رو طراحی بکنید. به شدت هم کاربردیه. حالا شما میتونید یک سری امکانات و آپشن های دیگه هم بهش اضافه بکنید، مثلا یک سری افکت های بیشتر بهش اضافه کنید، یک سری از نظر ظاهری برنامه رو بود ببخشید و از اینجور کارها. من حالا این فونتش رو هم به همون حالت قبلی برگردونم، فونت کتیبه بود و میبینید که به همین سادگی ما تونستیم این برنامه رو طراحی بکنیم. بسیار خوب. این از این پروژه کاربردی پایتون. امیدوارم که لذت برده باشید و حتما شما سعی بکنید این کدها رو خودتون بنویسید، یک سری چیزها رو حذف بکنید ببینید چه تغییری میکنه، یک سری چیزها رو خودتون اضافه بکنید و اینجوری باش بازی کنید. اینجوری باعث میشه که شما کاملا مسلط بشید به نحوه کار این کد و دیگه سوالی از این بابت ندارید که چجوری مثلا این اتفاق داره میفته، چرا من وقتی مثلا یک عکسی رو اینجا میذارم سایز پنجره همراه باش بزرگ میشه. اینجور سوالا پاسخشون رو خودتون میتونید بهش بدید با کار کردن با کدها و در حقیقت تغییر حالا این پارامترهایی که اینجا قرار داده شده. مثلا من اگه بخوام این دوتا دکمه رو زیر هم دیگه داشته باشم اتفاق جالبیه. ببینید من اگه کالم هر دوتاشون رو، این btn open من بود، این btn blur من بود که btn open هم کالمش 0 بود، btn blur هم کالمش 1 بود. من اگه بیام هر دوتای اینا رو توی یک دونه ستون یا کالم قرار بدم و روی اینها رو مثلا یکی افزایش بدم باعث میشه که زیر هم دیگه قرار بگیرن. ببینید میبینید چه اتفاقی افتاد؟ این دوتا دکمه زیر هم دیگه قرار گرفتن. من خب خیلی جالبه. ممکنه بخواید اینجوری برنامه‌تون رو طراحی بکنید. حالا مثلا من اگه عکسی رو اینجا اضافه بکنم این دوتا دکمه زیر هم دیگه هن. امیدوارم که لذت برده باشید. این از این پروژه کاربردی.